ما وارد ماه شعبان شدیم، ماه عبادت، ماه توسل، ماه مناجات. واسمع دعایی اذا دعوتک واسمع ندایی اذا نادیتک. فصل مناجات با خدای متعال، فصل مرتبط کردن این دلهای پاک با معدن عظمت، با معدن نور. این رو قدر باید دانست. این مناجات شعبانیه یک تحفه است که در اختیار ما قرار داده شده است. خب ما دعا خیلی داریم، همه این دعاها هم پر از مضامین عالی است، اما بعضی برجستگی خاصی دارند. من از امام بزرگوار رضوان الله علیه سوال کردم شما به کدوم دعا بیشتر علاقه‌مندید و دل بسته اید؟ امام یک دل متوجه به خدا بود، اهل توسل بود، اهل تضرع بود، اهل خشوع بود، اهل اتصال با مبدأ بود. فرمودند به دعای کمیل و مناجات شعبانیه.